اگه سیب زمینی رو اینجوری درست کنی همه دنیا عاشقش میشن. پس تا انتها ببین. با اکوکوک همراه باشید. 4 عدد سیب زمینی رو پوست بگیرید و مثل فیلم 4 عدد خلال دندان رو داخل هر کدوم فرو کنید. کف قابلمه بچینید. و تا زیر سیب زمینی آب بریزید. و روی حرارت ببرید تا بخار پز بشه. خلال دندون ها رو خارج کنید و سیب زمینی ها رو پوره کنید. یک قاشق غذاخوری آرد برنج، 1.5 قاشق غذاخوری نشاسته ذرت، نصف پیمانه پنیر پیتزا و 1 قاشق چایخوری نمک اضافه و با هم یک دست کنید. به اندازه گردو از سیب زمینی ها بردارید و گرد کنید. عزیزان، برامون خیلی جالبه که بنویسید از کدوم شهر یا کدوم کشور هستید و غذای معروف محل زندگیتون چیه؟ ابتدا داخل سفیده تخم مرغ، بعد داخل کنجد بغلتونید. اگه میخوای اولین نفری باشی که به محض آپلود آموزش جدید ویدیومون رو ببینی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. همه رو به همین ترتیب آماده کنید و در آخر داخل روغن داغ و فراوون سرخ کنید. حتما درست کنید تا یه طعم متفاوت و عالی رو تجربه کنید. مطمئنم خوشتون میاد. نوش جان. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.